سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب و عالی باشه. ما امشب در مرکز شهر تهرانیم. اینجا تقاطع خیابون‌های ولیعصر و انقلابه که معروف به چهارراه ولیعصره. امشب هم اگر روی موبایل بهتون نشون بدم یک شنبه 18 دسامبر و ساعت هم که میبینید 6:26 شبه. تو این ویدیو ما میخوایم بریم به یکی از شلوغ‌ترین و اصلی‌ترین ایستگاه‌های مترو تهران، ایستگاه مترو تئاتر شهر و حال و هوای این روزهای مترو تهران رو با هم دیگه ببینیم. مترو تهران 24 سال پیش تو سال 1377 افتتاح شده. 7 لاین یا همون 7 خط داره و روزانه هم تخمین میزنن که حدود 2,500,000 نفر از مترو تهران استفاده میکنن. اینجا هم ایستگاه مترو تئاتر شهره که یکی از ایستگاه‌های مهم و شلوغ تهرانه که هم توی خط 3 و هم تو خط 4 و به راحتی میتونید با این ایستگاه به شرق و غرب و شمال و جنوب تهران برسید. قیمت بلیت مترو امسال برای یک سفر 2500 تومنه که برای اطلاع دوستان غیر ایرانی یا دوستایی که خارج از کشور هستن بگم که میشه تقریبا حدود 10 سنت.
ما میخوایم از اینجا به سمت غرب تهران بریم، 3 ایستگاه دیگه پیاده بشیم تو ایستگاه مترو شادمان و کمی هم اون محله ها رو با هم دیگه ببینیم. یکی از نکات مثبت مترو تهران نسبت به خیلی از کشورها تمیزیشه که اونم برمیگرده به فرهنگ خوب مردم ایران که باعث میشه با وجود اینکه جمعیت زیادی هر روز از مترو استفاده میکنن ولی میبینید که خیلی تمیزه. تو مترو تهران بهتون بگم که چند واگن اول و آخر مخصوص خانم هاست. البته خانم ها میتونن تو واگن های دیگه همراه مردها سوار بشن و مشکلی نداره، فقط برای راحتیشون چند تا واگن اول و آخر رو به قولی اختصاص دادن به خانم ها. خب ما الان رسیدیم به ایستگاه مترو شادمان که از اسمش هم معلومه که نزدیک به خیابون شادمانه.
دادن. مرسی. اینجا خروجی ورودی مترو شادمانه. این خیابون هم که میبینید خیابون آزادیه که از این سمت اگه بریم به میدون آزادی میرسیم. اینجا نزدیک به خیابون بهبودی و شادمان و آذربایجانه که بریم کمی محله ها رو با هم دیگه ببینیم. الان میتونم بگم بازی فینال جام جهانی آرژانتین و فرانسه شروع شده و ایرانی‌ها هم که خیلی عاشق فوتبالن، برای همین نسبت به روزهای قبلی تو این ساعت تهران خیلی خلوت‌تر شده.
اینجا خیابون آذربایجانه و الان ما داخل خیابون کارون شدیم، یکی از خیابون‌های قدیمی تو منطقه 10 تهران. یکم قیمت میوه رو امروز توی تهران با هم دیگه ببینیم. انار قیمتش کیلویی 16800 تومنه که میشه حدود 40 سنت. سیب قرمز هم 25800 تومنه که میشه نزدیک به 70 سنت. دوستای عزیزم، خیلی ممنون که این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنون که مثل همیشه ما حمایت میکنید. امیدواریم که از دیدن این ویدیو و مترو تهران لذت برده باشید. حتما نظرتون رو مثل همیشه لطف کنید و به ما تو قسمت کامنت ها بگین. نظراتتون خیلی برای ما ارزشمنده. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم باشین. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.